عذرخواهی همیشه جواب نمیده. وقتی که تو هر کاری که دلت می‌خواسته رو کردی و تغییری هم در مسیرت نمیدی، طرف مقابل چی رو باید ببخشه؟ عذرخواهی واقعی زمانی معنا داره که طرف از رفتار خودش پشیمون بشه و برای تغییر اقدام بکنه و بخواد که مسیر خودش رو اصلاح کنه. اما وقتی یک نفر بارها یک اشتباهی رو تکرار میکنه و انتظار بخشش داشته باشه، در واقع این عملکردش تبدیل به یک دروغ رفتاری میشه و بخشیدن اون آدم انگار تایید تکرار دوباره درده. در کنارش گاهی اون فرد فقط برای آروم کردن وجدان خودش و فرار کردن از پیامدهای کارش عذرخواهی میکنه و انگار از اون آدم برای تسکین دردهای خودش سوء استفاده میکنه. و حالا سوال اصلی اینه، وقتی که کسی نه پشیمونه، نه قصدی برای تغییر داره و نه تلاشی برای جبران میکنه، چرا باید اصلا بخشیده بشه؟ و آیا این بخشیدن یک رفتار یک طرفه نیست؟ در چنین شرایطی در واقع بخشیدن یک فضیلت نیست، بلکه یک ضعفه. چون به اون آدم این سیگنال و این پیغام رو منتقل میکنه که تو باز هم میتونی به من آسیب بزنی. بنابراین خیلی از اوقات رابطه ها نه به خاطر نبودن عشق و دوست داشتن، بلکه به خاطر فقدان احترام از هم میپاشه و خراب میشه. بنابراین بدونیم که عذرخواهی همیشه جواب نمیده، خصوصا زمانی که فقط در حد کلام باشه و نه یک اقدام عملی و تغییر رفتاری.